شب اینجا بود جای دیگه بود، من گفتم جریان سلمان فارسی رو دیگه. اون جریان سلمان فارسی این شد که انبیای بنی اسرائیل هرچه آثار نبوت داشتن داده بودن به دوازدهمین امام حضرت عیسی، اونم داده بود به سلمان فارسی، اونم داد به پیغمبر اسلام. همه پیش امام زمان هست، در نقطه از نجف کوفه در یک جایی مستور، در یک پوست بزرگ بز وحشی به نام جفر، تورات اصل اونجاست، انجیل اصل اونجاست، زبور اونجاست و 71 کتاب دیگر، 74 کتاب که البته من دارم اینها رو، فارسیشو داریم، بعضی از عبریشو داریم، سریانیشو داریم، از انبیای سابق. الان در همین زمان خودمون ما در اختیار چند تا کتاب داریم؟ 74 تا. از اونها بعضی ها مال حواریونه، مثل مکاشفه یوحنا، اینا داشته باشید. این انبیا هرچی داشتن رسید به پیغمبر اسلام. امام زمان با حضرت خضر که ملاقات دارن همیشه مسجد سهله و فلان، چون بیت حضرت آدم مسجد کوفه است، بیت شیس، بیت ادریس، بیت نوح، بیت ابراهیم، حضرت امام زمان هم با حضرت خضر اونجا میان، اسناد نبوه اونجاست. به محض ظهور علمای قوم، نجف، دیگران نامه می نویسن آقا ما منتظر شما این، باید معلوم بشه شما امام زمان واقعی هستید. ایشون میگه هادا خط علی بیده، هادا املاء رسول الله من فلق فیه و خط علی بیده، آنچه که در اختیار منه املاهای شفائی شخص پیغمبر از دهان مبارکشه و دست خط علی بن ابی طالب. اینم خط شناسان اسناد انبیا را میفرسته پیش فقها. چی میگی تو؟ شما 600 تا اسم آوردی، من بس شما اجرا میکنم حرف ایشونو میگم. 12 امام عیسی با 12 امام موسی نامه نوشتن که یک دانه بز وحشی روش نوشته که در چاهی است که در آن چاه امام زمان و اون آقا دوتایی میرن، در یک اتاقی که پنهانه است و ما میدونیم اونجا این آقا اونجا وجود داره و اینجا و 14 معصوم و صلوات اونجا ایشون میآید و کلام مبارک پیغمبر در خط حضرت علی، بیا هازا ولدن اخبار الموثق، هازا دست خط حضرت علی. اونا شما به شاهین نجفی حرف میزنید، این آقا چی چرته پرت میگه؟ واقعا یه چیزی نباید بهش گفت. چی میگی تو؟ بس خط حضرت علی رو میبینی؟ شما خودت داری به 12 امام 14 معصوم شیعیان و مسلمانان و اینا، همه پیغمبر و مسلمان ها و یهودی ها و زرتشتی ها، همه داری توهین میکنی. یه جا بفرستم تو زمین فوتبال شیس یک کاری باید بکنه؟